این صدا رادیو آبادان است. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. یک زمان بی وفایی کرده از من، یک زمان پسرا وفا ندارن، ویلا در به سر دختر میذارن، ویلا چه کنم از دست این پسره که داره قلبم آتیش میزنه، ويا يوم الهوى دقبابي وانا ما ادري بالهوى شذابي، وانا ما طبعي الوفي اهل الوفي حاط وردات العيش في شتافي، دقبابي ويلا دقبابي ويلا دقبابي ويلا دقبابي. شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس در برنامه رادیو آبادان هستید. Damn, look at that, they broke the mold. Give me some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give me some more. Damn, look at that, they broke the mold. شکوفای گیلاس، گلای لاله عباسی، حال دلتون چطوره؟ تا زمانی که جمهوری اسلامی است نمیذاره حال دل هیچ ایرانی خوب باشه. خنده اصلی به دل، خنده لب آب و گله. جمهوری اسلامی نمیذاره حال دل هیچ کدوممون خوب باشه. هوا در شبه جزیره آبادان تا 7 روز آینده بین 44 تا 49 درجه سانتیگراد است، اما هیچ فرقی نمیکنه به حال من و تو ایرانی. چرا؟ به این خاطر که آقا حالا هوا هم گرم و آفتاب هم هست، شط هم هست، همه چی هم هست. چیکار میخوای بکنی؟ میخوای بری لب شط مقلی مایی میخورم، پشتش یه چایی میخورم بخونی، بیکینی بپوشی، آفتاب بگیری؟ نمیذاره که. امروز نسیم بهروز مهمان برنامه است. در طول برنامه میتونید هر سوالی که از نسیم بهروز دارید بنویسید، در طول برنامه میخونم کامنتاتون رو. بعدش هم سوالاتی هم که از نسیم بهروز داره، نمیدونم تونتون چی هم چت میکنه. مهمان دیروز برنامه هم همینطوری بود، بهش گیر دادم، حالا اینم هی چت میکنه، نمیدونم داره چه، ولی خوشخنده است. بعد میکروفون جدیدم گرفته، گفت دیگه صدام اذیت نمیکنه، میکروفون جدید گرفتم. چند تا نکته دیگه هم گفت. یه نکته بگم، قبل از برنامه که داشتیم ستاپو میچیدیم و اینا، کامرا روشن نمیشد. بعد گفت میشه یه خواهشی کنم؟ گفتم حتما میخواد بگه برنامه کنسله یه چیزی. گفتم آره بفرما. گفت که میشه قطع کنی یه بار دیگه زنگ بزنی. بعد یه طور محترمانه گفت، دلم خواست بهش بگم نه نمیشه. خب معلومه که میشه، ای چه سوالیه. خلاصه امروز چند تا سوال تو این مایه از اون پرسیده. اگر همچین سوالایی در طول برنامه پرسید اصلا گیراد نگیرید، سرش درد میکنه، میگرنش اوت کرده. احتمالش هم هست که وسط برنامه مثلا قش بکنه، ولی این قش کردن با قش کردن مسیحل نجات فرق میکنه. او فیلم و بازی بود، این واقعا مریضه. این صدا رادیو آبادان است. در طول برنامه میتونید لایک کنید، کامنت بذارید، برنامه رو در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید. بعد اونایی که بیرون از ایران هستن میتونن سوپر چت و تانکس بزنن، به مجله تصویری سینما رکس کمک مالی بکنند. و یه نفرم الان همین ابتدای برنامه چشمم درست نمیبینه، فر سوپر چت زده، نوشته جنگ زده تمامتونم عزیز دلم، نمیدونم پسری یا دختری فرقی هم نمیکنه، هر جنسیتی که داری، ما خودم جنگ زده تو و تک و طایفه و ملت ایران هستم.
بعد وای میخواستم برنامه با یه شعر شروع بکنم. یه نفری یه بنده خدایی گفت امروز میشه تو برنامه یکم لاف بدی؟ گفتم به اونم میخواستم بگم نه نمیشه، بعد گفتم که میشه، چرا نمیشه؟ خلاصه امروز هرچی از اون پرسیده خواستم بهش بگم نه، ولی دلم نیمده. بعد یه دو بیتی از ابو سعید ابوالخیر میخونم که صدای دفعه آلندولنی شده. میگه که نسیم چه کار داری میکنی با اخم؟ نسیم نمیگه، الان ابو سعید نگه دارید ببینم نسیم نسیم چه کار میکنی آمو؟ تون نمیدونم استرس داره چی کار دیگه نمیفهمم داره، صداشم نمیتونم الان بلند کنم، نمیدونم چی داره میگه. آقا یه چند ثانیه بعد از این موسیقی یه دو بیتی از ابو سعید ابوالخیر میخونم برای اون بود که گفت که میتونه یه کم لایف بدی. نه نمیتونم، توی شرجی توی گرما نه آبی نه خاکی. پر لاف دادنمون چه؟ لایف نه لاف دادنمون چیه؟ از واقعی تو را خبر خواهم کرد، وان را به 2 حرف مختصر خواهم کرد. با عشق تو سرز خاک با عشق تو در خاک نهان خواهم شد، با مهر تو سرز خاک بر خواهم کرد. از ابتدا میخونمش. نسیم هی داره نمیدونم چه کار میکنه، منم هی فضولم، چشم میره رو مانیتوری ایور نمیفهمم، میخوام بفهمم نتونستم اینو بخونم. داره لایو نگاه میکنه. آخه عزیزم نگاه کن، اشکال نداره. بعد آقا از اول میخونمش. چرا قور میزنید؟ خب آدم بعضی وقتا توپق میزنه. توپق حق منه، مخصوصا تو برنامه لایو. از واقعی تو را خبر خواهم کرد، وان را به 2 حرف مختصر خواهم کرد. با عشق تو در خاک نهان خواهم شد، با مهر تو سرز خاک بر خواهم کرد. والا انگار خودشون مثلا تو زندگیشون هیچ توپقی نزدن. پس چتونه؟ حالا یه توپق بود، ایور یکی پیام داده، نمیدونم این نسیم. از اون دارم لایو نگاه میکنم، از اون ببینم کسی کامنت گذاشته، هنوز کامنت ها نیومده که ببینم در مورد. والا خود چتونه؟ پس چیه؟ جمهوری اسلامی 45 ساله داره گند میزنه تو مملکت، یقش نمیگیرید. حالا ما زبونم نشرخید، یه کلمه پس و پیش گفتم که بعدم از میای یقمو نمیگیریم. بیام یکم براتون خبر و اینا بخونم، بعد برم سراغ مصاحبه با نسیم بهروز. آقا این قضیه صابر ابر بود که گفته بود به تهدیدم کرد و جونم در جون خودم و خانواده ما اینا در خطر و اینا، که دیروز مقداری از طنزنازی ها و طنز پردازی هایی که ملت ستمکش ایران در ایکس فارسی کرده بودن و واسهتون خودم یه تعداد اومدن دایرکت دادن که نمیدونم چرا دارید مسخره چه کردم. من اومدم به بخشی از جامعه که دارن با این موضوعات به طنز میپردازن واکنش اونا رو چه کردم. شما آدم حسابی، شما انتلکت، شما فقط به موضوعات حساس و جدی دارید میپردازید. شما اون مسائل بذارید ما آدمهای سطحی، ما آدمهای معمولی به طنزی که مردم به کار میبرن هم بپردازیم. اون طنز از سرخوشی نیست، اون طنز ریشه خیلی چیز هاست. جامعه‌ای که هر چیزی مخصوصا مرگ هم نوع و تهدید به قتل هموطن رو به طنز میگیره یک باگ فرهنگی داره، باید آسیب شناسی بشه. بعدش یه عده دیگه اومده بودن گفته بودن که آقا نمیدونم اینایی که دارن این قضیه رو به طنز میگیرن فلانن و بیسارن اینا. عزیز من برو یقه جمهوری اسلامی رو بگیر که نمیتونه امنیت شهروندش رو تامین بکنه، نه یا به مردم خورده بگه که چرا مردم طنز میسازن و اینجور چیزا. از بس که ریا و دروغ و کثافت و این چیزا زیاد بوده، مردم دیگه آره دیگه. شنونده و بیننده ی رادیو آبادان هستید.
یه نکته دیگه هم بگم، در روزهای گذشته فیلمی یعنی مصاحبه‌ای از علی انتظاری که گویا استاد دانشگاه استاد دانشگاه است، در یک برنامه‌ای اومده یک سری اراجیف گفته این آقای علی انتظاری و به قتل رسیدن مهسا امینی یعنی به قتل رسیدن مهسا امینی توسط پلیس جمهوری اسلامی رو واکنششون داده و گفته بوده که نفله شدن یک کرد سنی و اینا، منظورش مهسا امینی بوده. بذار من این بوقه رو بیارم، این واقعا بوقه الان لازمه. آره نگاه کن عمو، اولا که مهسا امینی نفله نشده به قتل رسیده، بعدش هم اونی که نفله شده اون ماست که اگر اون شب چی نشده بود تو الان نبودی. آره اینو گفتم که اصلا آره نسیم بهروزم اقدر مؤدب و اخلاق گراست، این بوقه‌ای که گذاشتم امیدوارم نسیم نشنیده باشه. شما که نشنیدید بوق اومد. نسیم الان بهت زده شده. چقدر لباست خوشگله نسیم بهروز. والا توی شرجی توی گرما نه آبی نه خاکی، خونه خواهر آقا امیدم راش نمیدن. بیشرف اومده در مورد جوانان وطن که توسط اون حکومت به قتل رسیدن چرند میگه. مردم سلحشور همیشه در صحنه، امت فقط مسلمان، عاد ملت، جماعت، هموطن، لوتی با مرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ، خانم ها و آقایان. مهمان این قسمت از برنامه رادیو آبادان نسیم بهروز است. نسیم بدون سلام و احوال پرسی و چاکرم و نوکرم و اینا، چرا؟ چون که ما کلا در مجله تصویری سینما رکس و مخصوصا در برنامه رادیو آبادان سلام و احوال پرسی اینجور چیزها نداریم. مستقیم میریم سراغ مصاحبه. آقا آیا ایرانیان به دلیل حمایتشون از آقای ترامپ اینه که آقا منتظرن که ترامپ بیاد جمهوری اسلامی رو ساقط کنه؟ خب من اول صدای منو میشنوی؟ بله صدای شما رو میشنوم، میکروفونت هم خیلی خوبه. من میتونم حداقل به دوستانی که در کامنت ها دیدم درود بفرستم، مخصوصا میتونستم در لایو چت میتونستم بگم نه ولی آره بفرست. چرا نفرستی؟ ولی میتونستم بگم نه ها، نگفتم، گفتم آره بفرما. اوکی ممنون. بعد در وهله بعد خیلی خوشحالم که این برنامه بسیار خوب رو راه انداختید، برنامه لایو رادیو آبادان، و این خیلی باعث میشه که کانال شناخته شده و خوب شما هرچی بیشتر پویاتر بشه و حرکت بسیار خوبیه. امیدوارم همونطور که خودت همیشه اعلام میکنی بتونیم هرچه سریعتر رادیو آبادان رو در ایران داشته باشیم. خب من در پاسخ به پرسش شما محمد جان دلم میخواد اول یک مقدمه چند قسمتی رو داشته باشم. یکی اینکه خب میدونیم که الان در فصل انتخابات آمریکا هستیم. اهمیت انتخابات آمریکا رو خب میدونید که هم برای مردم ایران زیاده همیشه، هم برای مردم دنیا، به خاطر اون تاثیرگذاری که این ابرقدرت سیاست‌هاش همیشه داشته و یک علاقه تاریخی هم همیشه بوده در میون مردم ما، در میون ایرانی‌ها، به انتخابات‌ها و فضای آمریکا و کلاً کشور آمریکا، که باعث میشه که حالا در 40 سال گذشته این سیاست‌هایی که آمریکا داشته در قبال ایران، در قبال متاسفانه جمهوری اسلامی که اشغال کرده کشور ما رو، خیلی باعث شده که اونا با حساسیت بیشتری حتی نسبت به انتخابات‌های، چون ما همین اواخر هم انتخابات رژیم رو داشتیم دیگه، من واقعاً مشاهدات من اینطور، من مشاهدات شما هم این رو تایید میکنه یا نه، که بسیار مردم داخل ایران پیگیرتر هستن نسبت به نتیجه این انتخابات و خیلی با حساسیت بیشتری اونو دنبال میکنن. خب دلیلش هم بخاطر همون تاثیرگذاریه. البته اصلا منظور من این نیستش که سیاست‌های آمریکا یا هر کشور دیگه‌ای تنها عامل تعیین کننده در سرنوشت ما هست، نه قطعا سرنوشت
سرنوشت ما مردم ایران به دست خودمونه که جلوتر حتما به اون اشاره خواهم کرد در پاسخ به سوال شما، اما خب نمیشه تاثیرش هم منکر شد. البته نسیم، من فکر میکنم لابلای صحبتات فکر میکنم یکی از دلیل هایی که مردم، یعنی این باد موافق هستم که مردم ایران خیلی پیگیری هستند انتخابات امریکا رو، ولی دلیلش اون چیزی که صرفا تو گفتی نیست. میتونه بخش عظیمی از اون به خاطر مخالفت بخش عظیمی از مردم با جمهوری اسلامی باشه و سیاست آمریکا ستیزانه‌ای که جمهوری اسلامی داره. کلا در سالهای گذشته مردم نشون دادن هر چیزی که جمهوری اسلامی باش مخالف باشه اونها میان از اون قضیه حمایت میکنن و هر چیزی که جمهوری اسلامی باش موافق باشه اونها مخالف اون قضیه خواهند بود و هر کاری میکنن که مخالفت خودشون رو با جمهوری اسلامی نشون بدن. یکی از دلایل مهمش فکر میکنم این باشه. میشنم به ادامه صحبتت رو. قطعا کاملا خیلی ممنونم، به نکته مهم و درستی اشاره کردی. این که به خاطر اینکه مردم میخوان این سیگنال و این پیام رو به مردم دنیا بدن که با اون ارزش‌هایی که شما ادعاش رو دارید، آزادی، حقوق بشر، دموکراسی، اون المان‌هایی که در جهان متمدن وجود داره، ما همسو و متحد شما هستیم. میگم اگر چنانچه ادعاش رو دارین، چون مثلا از دید خود من دموکرات‌ها فقط مدعی اون هستن. اینه که مثلا وقتی که پرچم آمریکا روی زمین کشیده میشه میبینیم که از روش میپرن یا از کنار اون رد میشن، اینها همون پیام‌هاییه که مردم ما دوست دارن به دنیا بدن، به دولت‌های غربی بدن و از اونها بخوان که با اونها وارد دیالوگ بشن، نه با جمهوری اسلامی، با رژیمی که اونجا رو اشغال کرده. خب از این بحث که بگذریم، امروز در 45مین روز از 45 روز گذشته در واقع از ترور پرزیدنت ترامپ، در یکی از انتخابات‌های در یکی از واقعا جنجالی ترین، داغ‌ترین، پر استرس ترین انتخابات‌های تاریخ آمریکا به سر میبریم. تا همین الان خیلی با حاشیه همراه بوده. ما کنوانسیون حزب جمهوری خواه رو در ماه جولای داشتیم و کنوانسیون حزب دموکرات رو در همین هفته گذشته داشتیم. نسیم میرسم به این قضیه میرسم. بذار من چند تا سوال دیگه در مورد میرسم. اتفاقا یکی از سوال بعدی که می‌خواستم ازت بپرسم در مورد همین قضیه بود. میرسم به این قضیه. چند تا سوال دیگه ازت بپرسم در مورد بحث حمایت ایرانیان از ترامپ و اینجور چیزها. نگاه کن، فرقه جنون خب وقتی حمله میخواد بکنه به ملی گرایان و به پادشاهی خواهان که میخوان حمله بکنن، میان میگن که آره نمیدونم طرفداران سامانه پادشاهی دنبال ترامپ هستن که ترامپ بیاد نمیدونم جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنه و بعد اینها نمیدونم خودشون همه کار بشن و فلان و بیسار، اینا چشمشون به ترامپ و فلان و اینا، در حالی که هم شاهزاده و هم خیلی از تحلیلگران، خیلی از کسانی که این روزها خیلی عالی دارن فکر میکنن و بلند فریاد میزنن و صحبت میکنن، دارن میگن آقا خود مردم هستن که باید همه کار رو انجام بدن. از امکانات جهان غرب ما باید بهره بگیریم، از قدرت‌های جهان باید کمک بگیریم، برای کار اصلی رو خود مردم باید انجام بدن. آیا به عنوان کسی که حامی ترامپ هستی تصور میکنی که آیا فقط ما بعد نگاهمون به غرب باشه، مخصوصا به امریکا و یا مثلا حالا ترامپ که اومد به ترامپ باشه واسه سرنگونی جمهوری اسلامی، یا اینکه نه خودمون باید کاری انجام بدیم و از امکانات و از قدرت اونها استفاده کنیم در راستای قدرتمندتر شدن انقلاب ملیمون؟ قبل از اینکه بخوای پاسخ بدی، بچه‌ها لایک کنید، کامنت بذارید. خیلی بده از اینکه این تعداد هستید داخل لایو، بعد تعداد کامنت ها و تعداد لایک ها خیلی کمه. مجله تصویری سینما رو هیچ سرمایه‌گذاری بجز شما نداره. بچه‌ای که دارن سوپر چت میزنن داخل برنامه ازشون تشکر میکنم. بعد یه نکته دیگه هم بگم، تا روز، یعنی تا یک هفته بعد از انتخابات ریاست جمهوری امریکا قرار شده که یک روز در میون یا هفته 2 روز تا 3 روز نسیم بهروز بیاد داخل برنامه رادیو آبادان در مورد تحولات انتخاباتی در امریکا صحبت بکنه، که حالا در روزهای آینده بیشتر در این مورد با خود نسیم برنامه‌ریزی میکنم که چه روزهایی میاد و در مورد چه موضوعاتی میخواد صحبت کنه. آقا تا حدوداً یه چند وقت دیگه نسیم پای ثابت رادیو آبادان هست. نسیم میشنوم نظر تو. مرسی، خیلی ممنون. خب من باید بگم که اولا اعتقاد شخصی من اینه که جمهوری اسلامی قطعا سقوط میکنه و این سقوط اعتقاد دارم که خیلی زود اتفاق میفته، چه بدون کمک غرب چه با کمک غرب. و همونطور که شاهزاده رضا پهلوی هم اشاره کردن، رفتار غرب و حمایت غرب از مردم ایران در واقع باعث میشه که مردم بعداً به یاد بیارن که چه کسانی دوستانشون بودن و چه دشمنانشون. این اعتقاد منه با اون چیزی که از مردم ایران دارم میبینم و اون چیزی که از رژیم جمهوری اسلامی دارم میبینم. یعنی مردم هر روز مصمم‌ترن
این تمام روند مبارزاتشون در این سال‌ها اینو نشون داده. تاریخچه انقلاب‌ها همین بوده و اون چیزی هم که از رژیم جمهوری اسلامی داره می‌بینیم اینه که هر روز خودش رو بیشتر داره به سقوط نزدیک می‌کنه. پس این اتفاق از نظر من قطعاً میفته. اما حالا در غرب چه میگذره؟ من قبل از اینکه به ترامپ بپردازم میخوام اول کلا بگم که از روز اولی که جمهوری اسلامی اومد نگاه آمریکا، امروز داریم در آمریکا صحبت میکنیم دیگه، کلا به جمهوری اسلامی چه بوده؟ ببین هر دو حزب، من چون میخوام واقعا واقع گرا باشم با اینکه حامی ترامپ هم و به ترامپ رای خواهم داد، دور قبل هم به ترامپ رای دادم و در 2016 سیتیزن آمریکا نبودم ولی به شدت حامی ترامپ بودم، اما به طور کلی یک سیاست و یک نگاه اشتباهی وجود داشته طی دهه‌ها هم در حزب دموکرات هم در حزب جمهوری‌خواه نسبت به ماهیت رژیم جمهوری اسلامی. یعنی اینها از ماهیت رژیم جمهوری اسلامی یک درک اشتباه داشتن، ذات این رژیم رو اشتباه فهمیده بودن و بنا رو گذاشته بودن که ما میتونیم رفتار این رژیم رو تغییر بدیم. این در واقع این شناخت غلط وقتی که اوباما اومد به صحنه سیاسی آمریکا جاشو داد به یه چیز خیلی بدتر و اونم چی بود؟ اون چشم پوشی بود بر ماهیت جمهوری اسلامی و این بودش که سیاست مماشات رو پیش گرفتن و دلیلش این بودش که ما اون سالها می‌دیدیم که مردم در ایران در تظاهراتشون شعار اوباما یا با اون یا با ما رو فریاد می‌زدن، با اینکه جو جامعه در اون زمان انقدر براندازانه نبود، ولی میگم که واقعا مردم ایران مردم پیشرویی هستن و همیشه پیشروتر بودن از نیروهای سیاسی، از روشنفکرها و همیشه به زنگاه‌ها اومدن با شعارهاشون و با پیام‌هایی که می‌فرستادن بهترین کسانی بودن که میتونستن کمک کنن به غرب که اونها رو بشناسه. اما متاسفانه اونا از بنا رو گذاشته بودن برای یک همزیستی با جمهوری اسلامی و این بودش که مثلا شاهزاده رضا پهلوی در سال 2020 در اندیشکده هادسون خیلی صراحتا گفتن شما برای اینکه صدای مردم ایران رو بشنوید زمان زیادی رو از دست دادید. مخاطب ایشون هر دو حزب جمهوری‌خواه و دموکرات بودن. اما ببینید ما می‌خوایم در مقایسه، چرا من حامی ترامپم و چرا فکر می‌کنم که اگر ترامپ در کاخ سفید باشه هزینه مبارزه مردم ایران پایین‌تر میاد. این اصلا به معنی دل بستن به ترامپ یا اون رو ناجی دونستن نیست. یک چیز رو ما باید ما ایرانی‌ها بدونیم، وضعیت آمریکا و چالش‌ها و بحرانایی که مردم آمریکا همکنون دارن انقدر زیاده که ترامپ یا هر کسی دیگه خیلی هنر کنه بتونه ناجی مردم خودش باشه در مدت کوتاهی که داره، چون ماکسیموم 4 سال بتونه رئیس جمهور باشه در صورتی که انتخاب باشه. پس این یک واقعیته که این رو اصلا نمیتونن به ما ببندن که ما در حالی که انقدر خود آمریکا با چالش مرزی، چالش‌های اقتصادی، چالش‌های سیاست خارجه در ضعف مطلق به سر میبره، در یک بحرانی‌ترین دوران‌های خودشه، حالا ما ببین ناجی ما یا ناجی هر ملت دیگه باشه، ناجی ملت اوکراین، ناجی ملت هر کسی دیگه، نه، این برداشت و این تصور رو ما نداریم. اما یک چیز رو من بهتره که با سوال مطرح بشه، این که قابل انکار نیست. ببین عددها همیشه حقیقت رو میگن، ما میتونیم هممون نظرات خودمون رو داشته باشیم ولی عددهای خودمون رو که نمیتونیم اختراع کنیم یا پرودیوس کنیم برای مردم. در دوران ترامپ به وضوح در دوران 4 سال پول کمتری به جمهوری اسلامی رسید، جمهوری اسلامی ورشکسته بود. در دوران بایدن و هریس اینطوری نبود، جمهوری اسلامی ثروتمندتر شد، از تخفیف‌های تحریمی بهره مند شد، تونست نفت بیشتری بفروشه. از سال 2019 می 2019 تا ژانویه 2023 از زمان ترامپ تا زمان بایدن فروش نفت جمهوری اسلامی 80% افزایش پیدا کرد، بیشتر از 80% و این عدد فاجعه است. این پول، من میخوام شنوندگان این برنامه رو به این دعوت کنم که خرج چی شد؟ آیا شما در وضعیت اقتصادی مردم ایران تغییری دیدین در دوران بایدن و دوران ترامپ؟ نه. این پولها چی شد؟ این پولها گلوله شد، خورد به سر و چشم بچه‌های ایران. این پولها رفت به جیب حماس که اون فاجعه 7 اکتبر رو رقم بزنه. این پولها آیا باعث شد که حتی آمار اعدام در کشور ما پایین بیاد؟ نه، فقط باعث شد که جسورتر بشه رژیم جمهوری اسلامی، اقدامات تروریستیش افزایش پیدا کنه در داخل کشور، در خارج مرزها، و برای همه این کارا به پول احتیاج داره. ببینید من میدونم خیلی وقت الان ترامپ در رالی‌های مختلف شرکت میکنه، جاهای مختلف میگه آره منم دنبال دوستی هستم با هر کشوری، با ایران دنبال دیل هستم، با آخوندها، اما
ما دیدیم اون چیزی که شاهد بودیم این بودش که ترامپ یک هنری داره. ترامپ زبان یک سیاستمدارانه حالا تیپیکال دنیا را نداره، اما یک هنری در سیاست ورزی داره که این رژیم‌های آشوب طلب و یاغی و گروه‌های یاغی رو اینا رو میتونه تحت کنترل در بیاره با انزوا و تحت فشار قرار دادنشون. چطور میشه که دولت بایدن میلیاردها دلار پول به جمهوری اسلامی میده و هیچ امتیازی دریافت نمیکنه، اما در دولت ترامپ بدون اینکه $0 بدن در ازای گروگان‌ها، در ازای چیز، میتونه جمهوری اسلامی رو برشکست کنه و تحت کنترل در بیاره. ما این تفاوت رو دیدیم. 4 سال بایدن رو داشتیم، 4 سال ترامپ هم داشتیم. اوکی، خب نسیم چند تا سوال ازت پرسیدن، مردم بذار اون سوالا رو بپرسم بعد بیام سراغ سوال بعدی که ازت دارم. اول اینو بگم چند تا از کامنت ها رو بخونم. یکی نوشته محمد چرا ساعت تو دست راست گذاشتی؟ دست چپ وقتی میذارم نفسم بند میاد، حالم بد میشه، نمیدونم، دوست ندارم دست چپم بدم میاد ساعتمو ببندم. و سرتون تو شورت خودتون باشه. چیکار لباسیر ملت دارید؟ چیکار دارید که ملت چیکار میکنن چیکار نمیکنن؟ والا یه چند وقت پیشم یکی اومده و گفته چرا لباس چروک آقا، میگه تو الان با کت شلوار نشستی داری برنامه رو نگاه میکنی، تو الان لم دادی یه جایی نمیدونم راحت نشستی، منم راحت نشستم دارم واسهتون برنامه اجرا میکنم. اونایی که نمیدونم با کت شلوار میان و فلان اونا فرقه جنونن و اونا دنبال ادا و اصولن و اونا دنبال افو و اینجور چیزا. اصلا من نیستم، من مثل خودتونم. سوالی که الان ازتون پرسیدم، بچه‌ای هم که مهمان نسیم بهروزه، به این خاطر که اسمش رو تایتل نکردم داخل برنامه خب لایو جدیده، یکم زمان میبره تا اینجور چیزها اضافه بشه به برنامه. سوالی که دارید از نسیم بپرسید، یعنی بنویسید من از نسیم خواهم پرسید. یکی نوشته که سرنوشت انتخابات در امریکا رو چگونه پیش بینی میکنه؟ آیا ترامپ شانسی داره یا خیر؟ خیلی سوال پیچیده‌ایه، سوالی که خودم از خودم خیلی میپرسم و خیلی سعی میکنم که خب فضا رو مشاهده کنم تا به یه جواب درستی برسم. خب ما همونطور که داشتم اول برنامه میگفتم، ما کنوانسیون حزب دموکرات رو داشتیم، مجمع ملی حزب دموکرات و جمهوری خواه هر 4 سال یک بار در آمریکا برگزار میشه در سالی که انتخابات هستش، یعنی چند ماه قبل از برگزاری انتخابات، و در اونجا نامزدها میان اون حمایتشون رو آفیشال میکنن، رسمی میکنن، اعلام کاندیداتوریشون رو رسمی میکنن و از برنامه‌هاشون میگن. خب ترور ترامپ که بهش اشاره کردم 45 روز پیش بود و دقیقاً چند روز قبل از کنوانسیون حزب جمهوری خواه اتفاق افتاد. با این مصادف شد که ترامپ با اون گوش بانپیچی شدهش بیاد و اونجا یه سخنرانی تاریخی ارائه بده. خیلی فضا ایموشنال ملی گرایانه بود و واقعاً در قبل از اون هم که خب رقابتش با بایدن بود، تمام نظرسنجی‌ها نشون از پیشتازی ترامپ داشت. پس از اون که خب کامالا هریس علم شد، بخاطر اینکه خب در یک روند کاملا غیر دموکراتیک حزبی اومد به عنوان کاندیدا معرفی شد، باز هم تونست یک ذره حالا اون گپ رو پر کنه، اما ترور ترامپ دوباره روی نتایج نظرسنجی ها تاثیر گذاشت و ما همین الان خب یعنی چند روز پیش کنوانسیون حزب دموکرات رو داشتیم که از نظر من خیلی فاجعه بود واقعا و خیلی شکنجه آور بود برای تماشا، به خاطر اینکه پر از ابهام، پر از تناقض، پر از دروغگویی، پر از یعنی بسیار ناامید کننده بود. حالا از الان ما از این هفته میتونیم انتظار داشته باشیم که هر 2 روز یک بار یا هر هفته یک بار از ارگان‌های مختلف یا نظرسنجی‌ها رو ارائه بدن و اگر حزب دموکرات نتونسته باشه یک 4-5% به اون درصدهای قبلی اضافه کنه، میشه گفتش که در اون کنوانسیونی که برگزار کرده شکست خورده و باید برای خودش فکر کنه. اما خب نظرسنجی ها و مشاهدات من مثلا چند روز پیش در واشنگتن دی سی بودم، جایی که کاملا مردم دموکرات هستن، چپ هستن. در اونجا دوستانی رو دیدم آمریکایی که حامی ترامپ بودن، از جوانها واقعا من شگفت زده شدم. اگر مشاهدات من در جامعه میپرسید، من حامیان ترامپ رو خیلی پرشمار میبینم، اما یک چیزهایی در آمریکا اتفاق میفته که خب چرا الان به کامالا هریس میگن که تو کمونیستی و میخوای ایده‌های کمونیستی رو اجرا کنی؟ چون که سرکوب آزادی بیان داره در اینجا اتفاق میفته. رسانه ها
همه در خدمت تیم کامالا هریس و معاونش تیم والز هستن و این صداها داره سرکوب میشه. خیلی سعی میشه مقالاتی که توسط این رسانه ها نوشته میشه همه در کوبیدن ترامپ هست، تا 80% در حمایت از هریس هست و یک روندی که شما در نهادهای و در رسانه ها میبینید، خب اونها سعی دارن میکنن که این جو دیگری رو جا بندازن از اون چیزی که در واقعیت جامعه هست و این یک مقدار خب حالا باعث نگرانی میشه. اما اون چیزی که اگر مشاهدات منو میپرسن، من فکر میکنم که ترامپ قطعا باید پیروز باشه. یک مسئله دیگه ای که هست مثلا اینکه عرب تبارهایی که در کنوانسیون حزب دموکرات در خارج از اون محل داشتن تظاهرات میکردن، دیدین دیگه تصاویر آمریکایی ها عرب تبارهایی که چفیه مینداختن. خب همه میدونن که اینا طرفدار ترامپ نیستن، اینا طرفدار جمهوری خواهان نیستن، یعنی تکلیف مشخصه، همه چیز در جبهه جمهوری خواه شفافه. در جبهه دموکرات خب اینا خیلی اعتراضشون با اونهاست که شما باید سیاست سختگیرانه‌تری به اسرائیل داشته باشین. کامالا هریس وقتی که نتانیاهو اومد آمریکا، خب خیلی سعی کرد که یک مقدار مثلا به دیدارش نرفت نتانیاهو که یه مقدار اون دل عرب تبارها و اون طرفداران آمریکایی غزه رو به دست بیاره، اما موفق نبود. اونها میتونن یعنی الزاما ممکن نیست که به هریس رأی بدن، ممکن اصلا رأی ندن. و شنوندگان شما و خودت میدونی که انتخابات آمریکا بعضاً به اعداد کوچکی نتیجهش بستگی داشته، به چند هزار نفر، و این هم یک سیگنال دیگه بود که من می‌دیدم که اوکی خیلی از طرفداران دموکرات‌ها هم به خاطر سیاست‌های بایدن، به خاطر حمایت‌هایی که از اسرائیل کرده به هر حال، که البته خب این حمایت‌ها خیلی سیاست‌های دوگانه بوده. همه ما می‌دونیم که با پولی که جمهوری اسلامی به حماس داد و اون حمله 7 اکتبر شکل گرفت، اون پول رو کی به جمهوری اسلامی داد؟ دولت بایدن با سیاست‌های مختلفش. اگه چنانچه این اتفاق خب اینو من فقط تموم کنم. یعنی من اعتقاد ندارم که حالا دولت بایدن داره این یک سیاست دوگانه است که داره فقط از اسرائیل حمایت میکنه. من فکر میکنم که جسورتر کرد گروه‌هایی مثل حماس و گروه‌های تروریستی رو. اما به هر حال عرب تبارها و طرفداران غزه و فلسطین در آمریکا ناراضی هستن. این نارضایتی ممکن با یک مزید بر علتی که رأیشون کمتر باشه. نسیم، سوالی دیگه ای که ازت پرسیدن داخل برنامه، یکی نفس شاهین پرسیده که گفته که لطفا از مهمان برنامه بپرسید که چگونه میتوان یک لابی قدرتمند در کمپ جمهوری خواهان امریکا به نفع مردم ایران پدید آورد، مانند لابی چپولها و اصلاح طلب‌های و نایاکی‌ها در کمپ دموکرات‌ها. خیلی کوتاه توضیح بده که بخوام به اون سوال خودم برسم، که بیام اون سوالی که ازت دارم، سوال اصلی که ازت دارم اینه که اون بین دو تا کمپین انتخاباتی که هست چه تفاوت‌هایی بوده در برنامه‌ای که برگزار کردن و اینها. خیلی کوتاه یعنی اگر سوالاتی که مردم میپرسن رو خیلی کوتاه جواب بدی که به اون بخش گزارشی که قبلش با هم دیگه صحبت کردیم و اینها برسی، خیلی ممنونت میشم. در این سوالی که هموطن از ما پرسیدن سوال بسیار مهمیه و خب ما اتفاقا این اون چیزی که من در جریان هستم داره تلاش‌های زیادی در این زمینه میشه. تلاش‌های زیادی هم تا الان شده توسط نوفتی، توسط دیگر ایرانی آمریکاییایی که در اینجا بودن. اما ببینید یک سوی قضیه این هست، من داشتم توضیح میدادم، یک سوی قضیه اون عدم ما نمیبینیم که نگاهی در آمریکا در حزب دموکرات باشه که بخواد اون نوع نگاهی که به جمهوری اسلامی داشته رو تغییر بده. مثلا چی؟ این که با مردم ایران وارد دیالوگ بشه، با حاکمیت اصلی کشور ما رو مردم ایران بدونه و وارد دیالوگ با نیروهای سکولار دموکرات بشه. خب ما دیدیم اتفاقی که در دولت ترامپ، یعنی کسانی که در دولت ترامپ بودن هم دیدیم که بعضا با فرقه مجاهدین میرفتن و دیدار داشتن. هممون میدونیم که مجاهدین نه سکولار هست نه دموکرات. ما باید هممون تلاش خودمون رو بکنیم. حتما این تلاش در قالب کمپین ها، در قالب لابی ادامه خواهد داشت، فرق نمیکنه. فارغ از اینکه چه کسی در کاخ سفید باشه، باید اونها رو وادار کنیم که بگیم که بهشون بگیم که اگر چنانچه شما واقعا مدعی اون ارزش‌هایی هستین که دموکراسی، آزادی خواهی، حقوق بشر، اگر واقعا مدعی اون هستین، خب بهتره متحدان شما مردم ایران هستن.
شما باید با اونها رو طرف صحبت قرار بدین، با کسانی که حاکمان اصلی مردم هستن و با در اپوزیسیون هم با نیروهای سکولار دموکرات. اون وقتی که این تغییر رو ما در دولت آمریکا ببینیم، میشه اصلا اون لابی‌ها موثر واقع بشه، یعنی اینکه میشه این دیالوگ و این گفتگو بیسش ساخته بشه و پیش بره. فعلا ما در این تلاش هستیم و میگم خیلی بخشیش در دولت بایدن و اگر چنانچه هریس پیروز بشه، ما همچین اراده ای رو ندیدیم که بخوان با اپوزیسیون سکولار دموکرات یا با مردم ایران وارد گفتگو بشن. همشون چیزی که دیدیم در واقع ما اصلا یک سری از تخفیف‌های تحریمی که دولت بایدن در حق جمهوری اسلامی داشته انجام میدادن، اعمال کرده رو داشتم میخوندم، مثلا باعث شد که به پولهای بلوکه شدهشون در ژاپن و کره جنوبی دست پیدا کنن. من گفتم و اصلا دو تا دولت که باید در واقع دوست با هم باشن واقعا این کار رو در حق هم دیگه میکنن. یعنی حتی حزب دموکرات از دید من در این که دشمن خودش رو جمهوری اسلامی هم میدونه و عنوان میکنم، داره هم به مردم خودش و مردم ایران دروغ میگه. ما متاسفانه با همچین حزب فاسدی اوکی، متشکرم، مرسی. 4 دقیقه وقت داریم که بعدش هم یه چند دقیقه دیگه من باید یه سری اخبار و اتفاقات هست رو کاور بکنم. 4 دقیقه اون تفاوتی که بین اون دو تا برنامه‌ای که دو تا حزب مختلف گذاشتن توضیح بده در حد 4 دقیقه و نیم، بیشتر نشه. 4 دقیقه و نیم وجداناً صادقانه باشه، یعنی 10 دقیقه نباشه. برو 4 دقیقه و نیم میشنوم. خب من میدونم که مخاطبان برنامه و خب خود تو و خود من خیلی بیشتر، یعنی من این دوتا کنوانسیونی که این دوتا مجمع عمومی که حزب دموکرات و جمهوری خواه برگزار شدن رو دنبال میکردم، بخاطر اینکه دوست داشتم ببینم که عملکردشون و اون برنامه‌هاشون در زمینه سیاست خارجه چی هست. و خب سیاست داخلی هم حتی ولی میبینم که هموطنانمون اون چیزی که داره در آمریکا میگذرم خیلی با دقت و با اشتیاق دنبال میکنن. چرا؟ چون اون خطر در واقع گسترش خلافت اسلامی داره غرب رو هم تهدید میکنه و اون داره روی سرنوشت این کشورها مثلا آمریکا و کشورهای غربی خیلی تاثیر میذاره و به خاطر همین بحران هایی که خود در حوزه سیاست داخلی در آمریکا داره اتفاق میفته، در واقع نمیشه خیلی بگیم که منفک سرنوشت مردم دنیا. مثلا اون امنیت داخلی، اون مرزهایی که بازگذاشته شده، خب خیلی موضوع بحث بود در کنوانسیون جمهوری خواها و دموکرات ها که در واقع خیلی یه چیزی که جالب بود این بودش که کامالا هریس در شب آخر اومد و از فیکس کردن مشکلات گفت و خیلی سوالی که انتقادی که بهش مطرح شد اینه که شما اگر برنامه‌ای داری برای فیکس کردن که البته انقدر کلیگویی و ابهام در سخنانت و سربستگی در صحبتات هست که اصلا معلوم نیست چیز، ولی اگه برنامه‌ای داری شما الان یکی از عالی‌ترین مقام‌های اجرایی در آمریکا هستی، چرا اونها رو الان اجرا نمی‌کنی؟ این مهمترین انتقادی بودش که می‌دیدم آمریکایی‌ها مطرح می‌کنن که و اون رو به دروغگویی متهم می‌کنن که چطور تو الان میتونی یک سری از برنامه‌ها رو چیز کنی و پدید آورنده و خالق یک سری از مشکلاتی که الان دارن آمریکایی‌ها باش دست و پنجه نرم میکنن خودت بودی، خودت، اوباما، بایدن. این یک مطلب جالب بود که در این کنوانسیون مطرح شد. خیلی من تفاوتی که دیدم، خب شب سوم معاون‌هایی که دو تا کاندیدا انتخاب کردن سخنرانی می‌کردن. جی دی ونس معاون ترامپ به نظر میاد واقعا تسلط خیلی خوبی داشت، مخصوصا رو حوزه سیاست خارجی. کاملا برنامه‌هاش نشون میداد که مثل دوره 4 ساله ترامپ میخوان که یک سیاست محکم قاطعی رو داشته باشن و البته واقع گرایانه در راستای منافع آمریکا، من نمیگم در راستای منافع ایران یا هر کشور دیگه، میخوان داشته باشن در قبال تروریستا که خیلی این همسو بود با منافع و اون چیزی که ما مردم ایران میخوایم دنبال کنیم. مثلا عملا جی دی ونس در توییتر گذاشتهش بایدن رو مورد انتقاد قرار داده بابت پول‌هایی که به جمهوری اسلامی داده و گفته که این پول‌ها فقط صرف کشتن مردم شده، حالا چه در داخل ایران چه در سطح خاورمیانه، و از سیاست‌های ترامپ مثل کشتن قاسم سلیمانی و بقیه اونها کاملا حمایت میکنه. اما در شب سوم کنوانسیون حزب دموکرات وقتی که تیم والز که فرماندار مینسوتا هست برای سخنرانی اومد، حتی یک جمله به این که میخواد در سیاست خارجه چه کنه اشاره نکرد
اما سوابقش نشون میده که مخالف تحریم ها علیه جمهوری اسلامیه و خیلی هم موافق احیای برجامه و یک جایی هم وجود داره مدارکی که نشون میده یکی از نامزدهای یکی از چهره‌های سیاسی است که اپرووال 100% یعنی تایید 100% گروه بدنام نایاک رو داره. یعنی دیگه فکر کنم الان خودتون بتونید تشخیص بدین گروه یه فردی که نایاک ازش حمایت میکنه در صورتی که بیاد به مقام معاونت ریاست جمهوری در آمریکا برسه چقدر میتونه سیاستایی داشته باشه که میتونه دنیا رو و مخصوصا خاورمیانه رو بیشتر به آشوب و بحران برسه. چون میگم ما دوران اوباما و دوران بایدن رو داشتیم. مرسی. تموم شد؟ یه صحبت داری هنوز؟ نه تموم شد. خب مطالب خیلی زیاده ولی فکر می‌کنم در روزهای آینده در روزهای آینده نسیم بهروز تا زمانی که انتخابات ریاست جمهوری امریکا برگزار بشه و نتیجهش مشخص بشه هفته‌ای 2 روز تا 3 روز در لایو مجله تصویری سینما رکس در برنامه رادیو فردا خواهد بود و از روند انتخابات و از اون اتفاقات، حاشیه‌ها و اینجور مسائل صحبت خواهد کرد. شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. با نسیم خداحافظی میکنم تا برنامه بعدی که نسیم رو دوباره بیام سراغ کامنتاتون. آره نسیم خداحافظ. آره خداحافظ. بیام سراغ کامنتاتون که بگم یکی نوشته بود که لابلایی که نسیم داشت صحبت میکرد حواسم هست بهتونا شیطونا. یکی نوشته بود که چرا رنگ لباست رنگ زندان گوانتاناموه. نگاه کن رنگ لباسم شبیه رنگ زندان گوانتانامو نیست، شبیه سپور، یعنی همرنگ سپور محلتونه. هیچ مشکلی هم نیست هموطن. حاضرم هر شب بیام زبالهای خونتونم جمع بکنم ببرم، ولی شما انقلاب بکنید، شما فردای کشورمون رو بسازید. در طول برنامه نمیدونم اسمشون رو درست میخونم یا نه، چشم درست نمیبینه، فران تیپ زدن، کمک مالی کردن به لایف، دمت گرم. دیگه خیلی قلب فرستادن. جاوید شاه گفتید دمتون گرم از اینکه جاوید شاه گفتید. خیلی تعداد کسانی که برنامه رو لایک کردن نسبت به تعدادی که در لایف هستن خیلی کمتره. آقا لایک کن، هزینه ای نداره واسط. یه چند تا خبر واسطتون میگم، هنوز برنامه تموم نشده. بریم بالا. مطمئنم تا حالا هیچ کس رو آهنگ بندری براتون خبر نگفته بود. آقا خبرگزاری ایرنا، رسانه‌ای که نزدیک به دولت جمهوری، مال دولت جمهوری اسلامی، در واقع نزدیک به دولت، مال حکومت نزدیک به دولت، اومده گفته که آقا یه موکب استخر و شنا و جکوزی برای زائرینی که پیاده تا مشهد میرن زدیم. با جلاق بازی هم میکنن یا نه؟ خدماتی دیگه هم دارید یا نه؟ دیگه کسی که داره میره حماقت داره میکنه پای پیاده تو عصری، تو زمانه‌ای که مسافر به فضا میره، اینا پای پیاده میرن تا مشهد. بیمارن آقا، مشکل روحی روانی دارن. بعد براشون استخر و سونا گذاشتی. این عاشق دختر دیر بشم و یه سلام تو هیدو، یه سلام تو هیدو، و یه سلام تو هیدو، عاشق هیدو. خیلی دوست دارم همیشه کنجکاوم ببینم کسانی که برنامه رو دارن نگاه میکنن در چه وضعیتی دارین برنامه رو نگاه میکنید. اگر الان در لایو هستی بنویس که در چه وضعیتی داری برنامه رو نگاه میکنی، در چه حال و هوایی هستی، کجا هستی، تو خونه ای، تو ماشینی، تو مستراب نباشی یا بعد در حال عشق بازی هم نباشی یا والا تو عشق بازی موسیقی خوب بذار، کار قشنگ انجام بده با معشوقت. والا بشینی برنامه مون گوش کنی یا نگاه بکنی نکنی کاره. تو مستراب هم نگاه نکنید، توی شرجی، توی گرما. میریم چند تا خبر دیگه براتون داشته باشم.
به باور من تا زمانی که جمهوری اسلامی و اصلاح طلبها در رأس امور مملکتداری در ایران هستند، شبه جزیره آبادان و ایران فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمی کیا. خب آرپی نوشته که پشت فرمون در راه شمال هستم، مواظب باش عزیز دلم، سرعت مطمئنه برو. بعد کیان نوشته زیر کولرم دمت گرم، یه شربت آب لیمو هم بزن به بدن مزه میده کیان. نفر بعدی چی نوشته؟ نوشته خوش به حالت، که به آرپی گفته خوش به حالت داری میری شمال. بعد زهرا نوشته در حال چای خوردن، چایی با نبیت بخور زهرا. مهدی نوشته تو اتاقم بیوبام. پرچم به چای ایزه بالان، یکی از ایزه اینجاست، پرچم به چای ایزه بالاست. گفتم ایزه یادی کنیم از مجاهد کورکور، فراموش نکنید مجاهد کورکور رو. آریو گفته که برق قطع شده، تو تاریکی و گرما نشستم، توی شرجی توی گرما. جمهوری اسلامی آب ملت قطع آب ملت که میخوری برقشون هم قطع میکنی، با آب ملت چی کار داری؟ شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. محمد نوشته که محمد تنگستانی کردستان هم بگو، کردستان که چشم و چراغ ماست. اینقدر که من در زندگی موسیقی کردی گوش دادم، فکر میکنم که خیلی بیشتر از خیلی ها اشراف به موسیقی کردی داشته باشم و یه روز مثلا در مورد موسیقی کردی صحبت میکنم. و زمانی هم که یه زمانی ساز میزدم، سازم ساز کردی بود و کردا رو عشق است. مسعود پزشکیان بازش کرده، گفته که ما دنبال این نیستیم که بگیم دولت قبل چه کرده و ما چه میخواییم بکنیم. نگاه کن، میدونی چرا دنبالش نیستی مسعود؟ پوزیده به این خاطر که تو هم همانند دولت قبل هیچ کاری نه میخوای بکنی نه میتونی بکنی. بچه هایی که در لایو هستن، هر کدومتون که دوست داشته باشید میتونید در روزهای آینده بیاید مهمان رادیو آبادان باشید. بچه هایی که ایران هستن صوتی میتونن بیان، اما بچه هایی که خارج از کشور هستن تصویری میتونن بیان. فقط کافی است که در اینستاگرام یا توییتر به من دایرکت بدید. گناهکار بی گناه نوشته ما 3 ساعت برقمون رفته. امیدوارم که جمهوری اسلامی هر چه زودتر ساقط بشه، برق ملت درست بشه، آب ملت هم درست بشه. خیلی ها این روزها مشکل آب دارن. جمهوری اسلامی با آب ملت چه کار داری؟ پواسون نوشته که محمد جان پرستاران اینجا اعتصاب کردن، دم پرستاران گرم. هموطن قشنگ من، اگر در کنار پرستاران داری عبور میکنی و میبینی که اعتصاب کردن، به راحتی از کنارشون عبور نکن. کنار اون پرستار بیس، بهش بگو که هموطن درد تو میشناسم، درد تو درد منم هست، بمون و باش هم صدا باش. پرستاران رو تنها نذارید. ملت قشنگ، ملت ستمکش ایران، اون پرستاران بخشی از ما هستن، اون پرستاران هموطن ما هستند.
بیا که زودی پیر میشم اسیر درد و غم میشم بیا که زودی پیر میشم اسیر درد غم. تلاش میکنم در روزهای آینده مهمانهای متنوع‌تری واسهتون داشته باشم. برنامه لایو رادیو آبادان هر شب حول و حوش ساعت 10 به وقت آبادان ایران پخش خواهد شد. البته تمایل خودم بر اینه که زور بذارمشون. حالا کامنت بکنید که زور اگر برنامه باشه واسهتون راحت تره یا همین ساعت ها اگر باشه. این ساعت هایی که واسه خودم سخته چون که با بچه‌هایی که بعد مصاحبه کنم در امریکا و کانادا هستن. این ساعت ها واسهشون ساعت مناسبی است که تایم مصاحبه باشه. در نتیجه ترجیح خودم بر اینه که لایو ها رو زور به وقت ایران مثلا ساعت 2:30 بعد از ظهر به وقت آبادان ایران بذارم. ولی خب کامنت بذارید بگید که چه ساعتی واسهتون راحت تره. کسانی که دوست دارن در برنامه شرکت بکنند، به باور من هیچ تحلیلگری مهمتر و بهتر از شما مردم نیست. در نتیجه بیایید مهمان برنامه باشید. مجله تصویری سینما رکس هم که مال تک تک شما هاست. خوشگل و تنازی در نکن ناز نکن دل منو خون مکن در نکن ناز نکن دل منو خون مکن. امید نوشته سر کارم خسته نباشی امید ایرانی. بعد کیم نوشته درود بر وطن پرستان. محمد جان این ساعت عالیه. آها اوکی. بعد جونم واسهتون بگه که بچه‌هایی که تشکر کردن دمتون گرم. بذار ببینم کامنت جدی دیگه چیزی نبوده، هرچند که تشکر و جابیچات جدی تر، یعنی اون جابیچات جدی ترین کامنت هایی است که حال میکنم میذارید. بچه هایی که بعد از لایو برنامه رو میبینید، ملت ستمکش لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنند. تنها سرمایه گذار مجله تصویری سینما رکس شما ملت هستید و رسانه‌ای که سرمایه گذار شما باشید بدون تردید صدای بدون واسطه و مستقل و بدون سانسور شماست. صدایی است که متعلق به شماست. بیا داغت نبینم و میخوام مثل همیشه تو رو پیشم ببینم و میخوام مثل همیشه تو رو پیشم ببینم. بیا ای نازنینم بیا داغت نبینم بیا ای نازنینم بیا داغت نبینم. دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی و شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، ترک، تمچ، زگ، دوا، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید عزیزم. حشوش و چیلیم هم خودش معتاده، چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. ای خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و با آنچه که دارید بسنده نکنید، چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زدی دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. مو خیلی خوشحالم که میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زدی دل تک تک شما. وعده ما آبادان کواترا خونه ننمینا. خلاص دختر گل گل ناز دختر چه قرص ماه دختر گل گل ناز دختر. هنوز برنامه تموم نشده، تا زمانی که موسیقی هست برنامه هم هست. وایسید یه چند دقیقه دیگه هم وایسید موسیقی قشنگ تموم بشه، بعد برید پی زندگیتون و به این فکر کنید که چگونه ایرانمون رو باید بسازیم. پسرهای آبادانی مهربون و مرد